سلام، روزتون بخیر. میخوام براتون آموزش درست کردن و دوختن پل کمر رو بگم که چجوری این شکلی بدوزینش. برای درست کردن پل کمر باید یک نکته رو حتما رعایت کنید و اون اینه که اون پل کمر رو هیچ وقت نباید از راه پارچه در بیارید. اینجا الان ترکیه پارچه هست، این که راه پارچه میشه و این طرف بیراه پارچه میشه. شما میتونید پل کمر رو هم از بیراه پارچه در بیارید هم از اریب پارچه در بیارید. برای درآوردن اریب شما میتونید به فیلم درست کردن بندینک مراجعه کنید. اونجا تمام کارهایی که من برای درست کردن بندینک انجام میدم دقیقاً میتونه برای درست کردن پل اجرا بشه. فقط تفاوتش اینه که شما پهنای پلتون رو میتونید بزرگتر در نظر بگیرید، چون توی اون خیلی پهنای پل باریک در میاد. این از این. الان اینجا من میخوام براتون توضیح بدم که پلو چه شکلی از بیراه پارچه در بیاریم. ببینید شما یا دارین با یه پارچه کار میکنید که راحت بیراهش با پاره کردن پارچه به دست میاد یا با کشیدن تاری از پارچه به دست میاد. من اینو قبلا تو ویدیوهای قبل خیلی توضیح دادم که چه شکلی بیراه پارچه رو صاف کنید، پس حتما به فیلم‌های قبلی مخصوصا آموزش‌های با هم بدوزیم اونجا مراجعه کنید تا توضیحات مفصلش رو ببینید. الان اینجا من میخوام پهنای پلی که میخوام در بیارم 1 سانت باشه. مقدار پارچه‌ای که براش نیاز دارم باید 1 سانت رو ضرب در 2 بکنم که میشه 2 و به علاوه 1 سانت کنم که میشه 3. پس من به 3 سانت احتیاج دارم. حالا شما توجه کنید وقتی شما میخواین یه پلی رو در بیارین نباید تیکه تیکه بیایید برای هر پل پارچه های جدا ببرید. میتونید یه نوار در بیارید، برش گردونید، تیکه های پل رو ازش جدا کنید. فقط خیلی بلند نگیرید چون برگردوندنش سخته. اگر پارچه‌تون این شکلی نبود از گونی‌ها استفاده کنید و خیلی راحت یه خط صاف بکشید و این کاری که من دارم انجام میدم شما با خطکش و گونی‌ها انجام بدید و مستطیلش رو پیدا کنید. الان توی این پارچه من گفتم که من به یه نوار 3 سانتی نیاز دارم. پس میام از اینجا 3 سانت علامت میزنم. این پارچه من راحت پاره میشه. یه چرت میزنم و اونو میکشم. من میخوام الان برای یه کمری که پهناش 4 سانت هست من پل درست کنم. پهنای کمرتون هر چند تا که هست شما باید به علاوه 3 سانت کنید و نوار پلتون رو اونقدر در نظر بگیرید. یعنی الان من اگه کمرم 4 سانته به تیکه های 7 سانتی از اون نواری که درست میکنم احتیاج دارم. الان من میخوام برای 2-3 تاش در بیارم، برای من اینقدر بریدم این پارچه رو. یه اتوش میکنم و میرم اینو میدوزم. خب من اینجا جای دوخت نیم سانت رو در نظر گرفتم برای دوخت. برای همین 2 برابر پهنای پل رو به علاوه 1 سانت کردم. مثلا اگر پهنای پلی که میخواستم 1 سانت و نیم بود این نوار رو باید 4 سانت در می‌آوردم. فقط یه نکته رو دقت کنید وقتی که اینجوری پارچه رو پاره میکنین پارچه ها چون جنساش با هم متفاوته، مثلا الان این پارچه من خیلی ریش میشه، برای همین من وقتی که بخوام علامت بزنم از 3 سانت یه کمی بیشتر علامت میزنم. یعنی حتما قبل از اینکه بدوزینش مغز این کار رو چک کنید. ببینید اینجاهاش که چون ریش ریشه، اینجاها که من نمیام اینا رو بدوزم، مثلا اینا رو میتونم قیچی کنم و دور بندازم. از اینجا تا اینجا باید 3 سانت باشه و اگر حتی 3 سانت و 2 میل هم بود اشکالی نداره و بهترم هست، چون هر وقت که یه پارچه جمع میشه یه کمی باز دوباره ازش موقع دوخت گرفته میشه. حالا وقتی که بدوزمش متوجه میشین. اگر میبینید این ریشه ها براتون مزاحمه این ریشه ها رو میتونین شما قیچی کنین. حالا من ولی همینجوری اینا میذارم روی هم و اینجا رو از این مغز ریش به این طرف نیم سانت که همون یه پایه هست چرخش میکنم. یک پایه و
وقتی که دارید این نوار رو چرخ میکنین خیلی دقت کنید که این تیکه رویی هی کش نیاد، وگرنه وقتی که اینو برش میگردونین یه حالت پیچ خورده پیدا میکنه و اون به همین مرحله دوختتون بستگی داره. شما باید اینا رو دقیقاً روی هم بذارید و ببینید من از عقب‌ترش اینا رو روی هم میذارم، بعد اینجا رو دوباره با دستم نگهش میدارم برای اینکه چون نمیخوام اجازه بدم این پایه‌ای که داره میدوزه میاد جلو تیکه روی این نوار رو بخواد کش بده. همیشه این ماییم که باید کارمون رو کنترل کنیم دیگه. این اضافه درز رو باز میتونم یکم لاغرترش کنم یا ریشه های اضافی رو ببرم برای اینکه وقتی برمیگرده خیلی توش کلوف نشه. خب توی درس درست کردن بندینک من توضیح دادم برگردوندن اینو. من الان با همین وسیله که دارم برش میگردونم. باز میگم بهتون اونجا میتونید ببینید که اگر این وسیله رو ندارید میتونید از یه روش دیگه هم اونجا آموزش دادم که با نخ و سوزن هست. خب اینو من این قلابش رو باز میکنم. اول اینجاشو یه سرکج بریدم، از این طرف اینو داخل میبرم. برای همین میگم این نوار چون خیلی بلند نباید باشه چون وقت برگردوندنش خیلی سخت میشه. اگه پارچه هم یکم ضخیم باشه که واقعا خیلی سخت میشه. خب ببینید اینجا این قلابش رو داخل پارچه میبرم. این پارچه من خیلی ریش میشه، امیدوارم که برگرده تا وسطای راه. اینو این شکلی آروم اومد. خیلی آروم و آهسته باید اینو برش گردونم. این پارچه من یکم پارچه سختی هست، حالا من اینو برش میگردونم و نشون میدم. خب ببینید وقتی که اینو برگردوندین با دستتون اینو خیلی محکم به کنار پلش بدین. حالا بعضیا این درز رو به زیر به وسط تا میکنن این شکلی. این هم خوبه، این شکلی که نمای بیرونش اینجوری میشه، فرقی نداره. ولی هر کاری که میخوایم بکنین اول این کار رو بکنین، به خاطر اینکه اگر پارچتون مثل الان پارچه من ببینید اینجاشو لول شده به سمت داخل، من با دستم اینو میارم بیرون و یه حالت با دستم دارم پرسش میکنم، فینگر پرس بهش میگن، قبل از اینکه بخوام روش اتو بذارم. و خب این تیکه هاتون رو هرچی کوتاه‌تر بگیرید بهتره. مثلا برای 3 تا پل دیگه بلندتر نگیرین چون واقعا برگردوندنش سخت میشه. الان من میرم که اینو اتوش کنم. من اینو به سمت داخل میقنتونمش، بعد اتوش میزنم. سرشو با سوزن فیکس میکنم و با دست اینو
چون میخوام از داخل اون جای دوختی که هست به یه سمت خوابیده بشه، مثلا نامنظم نباشه یه ذرش به اون ور بخوابه یه ذرش به این طرف، به خاطر اینکه باعث میشه که این پل شما یه حالت کجی و یه حالت چه شکلی به موجداری پیدا بکنه. نگاه کنین الان من قبل از اینکه اتو رو روش بذارم، میگم پارچه‌ام با پارچه واقعا فرق داره. این پارچه من یک کمی با اینکه پارچه نخیه ولی خب یه ذره بدقلقه. خب ببینید اینجا تا اینجا که صافش کردم و پرس روش میذارم. خب همینجوری که این اتو روش هست دوباره بقیه‌شو به این شکل مامانی صدای اون کاست میاد پسرم. اینجا رو دوباره از ادامه صافش میکنم و اتو. خب حالا این نوار پل من آماده است. الان تیکه های 7 سانتی رو روش علامت میزنم و جدا میکنم. ببینید هیچ وقت از قبل گفتم بهتون مثلا اگه 7 سانتی که میخواین، حتی اگه یه دونه پل لازم دارین، هیچ وقت 7 سانت نبرید. هیچ وقت اون عدد مشخصی که لازم دارید نبرید. همیشه 2-3 سانت اضافه تر. بعد از اینکه اتو کردین، کش اومد، همه کاراش شد، بعد اون عددی که میخواید رو روش جدا کنید. این باعث میشه که کارتون خیلی تمیزتر بشه. خب من از اینجا شروع میکنم. ببینید 7 سانت علامتمو میذارم. تازه این بیشترم شده. حالا من یکیشو لازم دارم. این از این. خب این پل برای یک کمربند 4 سانتی داره درست میشه. اون فاصله‌ای که باید پل رو بدوزم 4 سانت رو براش در نظر میگیرم. فرض کنید که مثلا این نقطه، حالا یه نقطه یا روی کمر پیراهنه یا روی کمر مانتوه، هیچ فرقی نمیکنه، یا روی کمر شلواره. اون دوتا علامتی که باید به اندازه فاصله کمربند بزنید و باید دقیقاً رو به روی هم علامت بزنید. حالا الان این پارچه من 4 خونه است. شما الان ببینید من الان مثلا یه دونه 4 سانت علامتشو اینجا میزنم، یه دونه اینجا میزنم. خب ولی وقتی که دارم اینو میدوزم، اینو اینجا میخوام بدوزم، مواظبم که پایینیشم دقیقاً روبروی این باشه، وگرنه بعد از اینکه شما پلتون رو میدوزین یه پل کج خواهید داشت. این خیلی نکته مهمیه. خب ببینید این پل کمر، یعنی در حقیقت مثلا شما فرض کنید الان لباس شما باشه، اینجا شما دارید توی کمرتون یه پل میذارید. این به این شکل داره گفته میشه. خب این دوتا علامتشو پس میزنم. وقتی که پارچه روش به سمت من هست، پل کمر رو طوری که اون درزرم نمیبینم روش قرار میدم و یعنی کنار این علامت قرار میدم و اینجا رو یک باریک چرخ میکنم، کمتر از نیم سانت. یه نکته دیگه که اینجا باید بگم اینی که این فاصله کمر، فاصله‌ای که پل میخواد دوخته بشه، اگر شما دارید روی کمر پیراهن یا مانتویی که برش داره این علامت ها رو میزنید، باید نصف این علامت رو بالای کمر بزنید، نصفش رو پایین کمر. این هم خیلی نکته مهمیه. خب من الان اینو میذارم اینجا و کمتر از نیم سانت، کمتر از یه پایه اینو چرخش میکنم. ببینید چون کلفته، مثلا تو بعضی از چرخا ممکنه که نتونه اینو خیلی تمیز جلو و عقب ببره و بدوزه. هیچ اشکالی نداره، چند تا شلال اولش رو با دست بزنید که به چرخ کمک کنید. خب دیدید یه دور من اومدم جلو رفتم عقب، یعنی خیلی لازم نیست که اینو برید و برگردید و سرقایه میکنید. اینو از زیر
کار میکشم بیرون اینجا رو، برای اینکه این نخاش هی گره نخوره من اونو چیدم و اینو ببینید این شکلی برمیگردونم به سمت بالا و حالا اینجا رو چرخ میکنم. حالا چرخی که دارم اینجا میزنم میتونه یه پایه باشه. دقت کنید که دوختتون از پهنای این پل بیرون نزنه و به این شکل کارو میکشم بیرون. نخای اضافی رو میبرم. من الان با نخای متضاد دارم کار میکنم که شما دوخت رو ببینید. خب ببینید این اینجا به این شکل دوخته شد و این قراره که اینجوری برگرده به پایین و الان اینجا حسنی که داره دیگه شما ته بیرون اومده ی پلو نمیبینید. خیلی کار تمیزی میشه. حالا برای این سمت دوباره من اینو اول این شکلی قرارش میدم، این کار رو برش میگردونم. ببینید عین همین کاری که برای بالا انجام دادم و برای این پایینی انجام میدم. وقتی که میخوام شروع کنم دقت کنید از عقب‌تر از اینجا سوزن رو نمیذارم، پایه رو قشنگ میارم روی پل، به خاطر اینکه اون وقت پایتون هی پل هل میده میره جلو، بعد یه پل کج دارید. یه ذرم با دست کمکش میکنم، وقتی احساس میکنم داره پلمو میکشه پایه رو بلند میکنم، چون ببینید این هم کلفته هم یه تیکه باریکه، پایه زورش نمیرسه که اینو نگهش داره، برای همین یه اتفاقاتی براش میفته. اینا رو میچینم. حالا اینجا رو ببینید الان این یکی هم از داخل من باید اینو چرخ کنم دیگه. نگاه کنید مثل این ور که از داخل چرخش کردم، اینم باید از داخل چرخشه، یعنی پایه باید بره این لا. اینو این شکلی میگیرم با دستم میکشم، ببینید اینو میاره جلو برای اینکه اجازه بده که این زیر پایه بره. حالا تو پلایی که دیگه خیلی باریک هستن، یعنی فاصله شون کمه، مثلا پلای 2 سانتی و اینا، دیگه واقعا این کار نمیشه انجام داد، ولی تا 3 سانت هم میشه. اینو من اینجا میذارم، با دست کمکش میکنم، چند بار عقب جلو میرم و کار از زیر چرخ بیرون میکشم و حالا یه اتوش میزنم که ببینید. خب ببینید الان پل این شکلی شده، حالا باید روش اتو بذارم. قشنگ پرسش کنید، چون این جاهاش هم کلفته، قشنگ پرس کنید هیچ اتفاقی نمیفته. حالا شما وقتی تو کار اصلی دارید این کار انجام میدید حتما پارچه بندازید، چون پارچه اینجا چند لاست و خط میندازه. خب ببینید چقدر زیبا شد، هیچی اینجا مشخص نیست. نخم اگر همرنگ بود که دیگه این نخ غیر همرنگ هم نمیافتاد. حالا اینجا هم یه کمی که من میچینمش به این شکل شد. ببینید حسنی که این داره اینه که یه ذره الان پل به دست اومده من شد 4/6. ببینید 4.7 میل تقریبا شده و این خیلی خوبه، به خاطر اینکه وقتی که کمر قراره از توی این پل رد بشه نیاز به فضا داره. اگر خیلی کیپ باشه اون وقت خوب رد نمیشه و ایجاد کشیدگی در لباس میکنه، خودش یه ایراد به لباس میده. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه، ازش استفاده کنید و لذت ببرید.